زیانهای زبان. چند زیان حال میگویم زبان، عیبجویی و ناسزای دیگران، مسخره و تهمت و افشای راز، رنجش مؤمن غیر از گپ مجاز، کذب گفتن وعده های کذب هم، شاهدی ناحق و بر کذب قسم، حکم ناحق لعنت و تحریف دین، وان مشوش کردن فکر و ذهین، دل شکستن طعنه و اخلاق بد، هم بیان هر حدیث بی سند، غیب شای بدعت و تصدیق کفر، بر ریای جار بر ریا تسبیح و ذکر، کبر در گفتار خشونت در سخن، آبروریزی هم زخم زبان، توبه توبه از ضررهای لسان، توبه توبه از ضررهای لسان، الامان از شوم کردار الامان، ای عیسی کوهکی اندر جهان، کرد زبان خوشنام و کرد بدنام آن، ای عیسی کوهکی اندر جهان، کرد زبان خوشنام و کرد بدنام آن.